اولاد وقتی از خدا میخواهی با تربیت بخواه، نه اینکه اولاد خوشگل و خوشتیپ و خوشندام و گردن فلان و چشم فلان و رنگ فلان و، چون اگر تربیت نباشه این اولادی برای تو نیست که تو رو سفید میکنه. مال وقتی از خدا میخوای با انفاق، اینا با همنا، اینا دخلو هستن، مال با انفاق، علم با عمل، اینا همه با همن، اینا رو از هم جدا نکن، مشکل ساز میشه. خیلی گردن کلفتا بودن که فکر کردن کلاه سر خدا گذاشتن، خدا مال آورد یه واشکی گرفتن، بعد شکر مالو نکردن، انفاقشو، بعد کمرشو به زمین زد، غرق در شرابخواری و عیاشی و قماربازی و کمرشونو خورد کرد. خیلی ها فکر کردن علمو از خدا بگیرن، جس بگیرن تو جامعه، فلانی عالمه، فلانی فلانه، فلانی فلانه. علم کمر اونها رو خورد کرد، چون که شکر علم خارج کردن. شکر علم عمل بود و اخلاص بود، شکر مال انفاق ماله، شکر اولاد تربیت اولاده، شکر ازدواج عفت ازدواجه. هدف از ازدواج عفته. امروزه چرا آمال طلاق داره بالا میره؟ چون قصد عفت نیست. حتی تو مراسم عروسی هم میخوان پوز بدن، تو مراسم عروسی هم میخوان مراسم بی عفتی برگزار کنن، شراب و تریاک و دود و اختلاط و رقص و خواننده های مست و سکران و عروس خانم تو ماشین کردن بوق میزنن، نگاه زن من بکنید تو خیابونا، زن من نمیبینی؟ شما شنیدید خودتون، شما شنیدید که ماشین عروس تو خیابونا رد بشه بوق بزنن، مردمی که با ماشینشون رد میشن بگن نگاه آقا داماد بکنید به بچه هاشون؟ شنیدید؟ بابا نگاه داماد کنید. شنیدید شما؟ همین میگن نگاه عروس خانم کنید، همین میگن نگاه ماشین عروس، ماشین عروس، نمیگن ماشین داماد. ماشین داماد بدبخته، ولی میگن ماشین عروس و نگاه عروس. دلش خوده که صداش کلفته، گردنش کلفته، سیبیلش کلفته. از این دیگه بی عفتی بالاتر که ماشین زن تو خیابان آرایش بکنی، تو خیابان تو ماشین بغلت بوق هم بزنی که مردم تماشای زنت بکنن. کسی که راه خودش هم داره میره داره بوق میزنه اینجا. سبحان الله. همه نعمت‌های خدا شکر میطلبه. نعمت بدون شکر تحویل نگیر. اول تمرین شکر بکن، بعد نعمت بپذیر. اول بگو خدایا ظرفیت به من بده، خدایا قدر شناسی به من بده، خدایا قناعت به من بده، خدایا تواضع در مقابل نعمت‌ها، خدایا رفتار و تعامل خوب در مقابل نعمت‌ها به من بده، خدایا ایمان و ظرفیت و کمال به من بده، بعد به من بده. آدم بوده که علم به زمینش زده، آدم بوده که مال به زمینش زده، آدم بوده که حج به زمینش زده، حج به زمینش زده. چند روز پیش یه جلسه بود، من اونجا بودیم، یکی از دوستان همراه من بود، در که آمدیم بیرون آمدیم گفت که همین تبریک عید قربان دیگه. نمیدونم کجا بودیم، کشتارگاه بودیم، بله کشتارگاه بندر عباس. یکی از دوستان گفت شیخ متوجه شدی اون همون قصابه چه گفت؟ گفتم نه. گفت یه نفر بهش تبریک گفت که تبریک عید تو مبارک و فلان و اینا، حاجی باشه انشالله، حاجی باشه انشالله. دیگه به قصابه گفت حاجی باشی. دیگه وقتی گفتم حاجی باشه رنگش پرید، گفت نه اعوذ بالله. چون تو نظرش اینه که خیلی ها رفتن حاجی شدن، پشت حجشون قایم شدن، دارن افراد رو بدبخت میکنن. بعضی فکر میکنن پشت نمازشون، بعضی میکنن پشت علمشون، بعضی پشت حجشون. هر کسی پشت یه چیزی قایم شده. طرف فکر میکنه چون نماز میخونه باید همه کار بکنه، آزاده. چون که نمیدونم عالمه باید همه کار بکنه، چون که نمیدونم شیخ دین و ناموس مردم دستش، چون که نمیدونم فلانه چون فلانه. همه نعمتهای خدا شکر میطلبد. اول تمرین شکر کن. چطوری وقتی بچه کوچکه، بابا اول تمرین دادن
راه رفتن یادش میده، بچه دستش رها میکنه. از خدا بطلبیم بچه هامونو تمرین شکر کردن و تمرینشون حرفه‌ای بارشون بیاریم. من نمیدونم شما تیم فوتبال دارید، قطعا دارید. چطوری بچه های ما روز 3-4 ساعت تمرین فوتبال میکنن که پاشون با توپ با هم هماهنگ باشه، تو چرخشاشون، تو نمیدونم فلانشون، تو سرعتشون، تو دریبل زدنشون، توپ ازشون فرار نکنه. چطوری فوتبال بازی تمرین حرفه‌ای میخواد که هر روز تمرین بکنیم. شکر خدا تمرین نمیخواد. ما باید خودمون تمرین شکر بکنیم، بچه هامون رو تمرین شکر بدیم. از حسادت و تنگ نظری و دیدن تنگی و بخیلی و فلان و تکبر و خودخواهی در بیه. نعمتهای خدا شکر میخواد. درسته خاصیت نعمت خوب بودن، خاصیت نعمت مفید بودن، خاصیت نعمت توانمند بودن، خاصیت نعمت فلانه، ولی بدون شکر فایده نداره که. هر نعمتی یه سیلی هم داره. مثال بزنم، نعمت علم. شما میدونستی که نعمت علم سیلی داره؟ یعنی من برم علم بخورم سیلی میخورم؟ نه.